در این جلسه میخوایم در خصوص نوع داده ای استراکچر رو صحبت بکنیم. نوع استراکچر به این صورته که شما میتونید همانند سل داده های با جنس های مختلف رو کنار هم داشته باشید، ولی توجه بکنید که توی سل داده های با جنس مختلف فقط کنار هم دیگه بودن و شما فقط یک عنوان داشتید برای کل متغیر سلتون، ولی توی استراکچر میتونید برای هر کدوم از این داده های نامتجانس یک اسم هم داشته باشید. یعنی اصلا میتونید فیلد های مختلفی داشته باشید. یعنی در داده سل شما جنس های مختلف رو میتونید در کنار هم داشته باشید، توی یک متغیر مقدار دهی بکنید اما بدون نام. ولی توی استراکچر شما میتونید برای هر کدوم از این جنس ها یک نام داشته باشید. اصلا هم بهش میگن اختصاص دهی با نام، با عنوان. استراکچر اری ها رو میخوایم اینجا توضیح بدیم در موردشون. شما میتونید داده های نامتجانس رو با عناوین مختلف کنار هم داشته باشید. اصطلاحا بهشون میگن فیلد. یعنی به طور مثال میتونید یک متغیر داشته باشید با عنوان استودنت. این استودنت فیلد های مختلفی داره. فیلد اولش میتونه نیم باشه، میتونه آدرس محل زندگی باشه، شهرش باشه، شماره تلفنش باشه و شماره دانش آموزیش. میتونید به همه این متغیرها، همه این فیلدها که عناوین مختلفی دارن یک مقدار اختصاص بدید. اگر بخواید به محتویات نیم هم دسترسی داشته باشید یا محتویات نیم رو مقدار دهی بکنید، میتونید از نقطه استفاده بکنید. شما اگر بزنید student.name وارد محتویات نیم میشه. حالا میتونه محتویاتش رو فراخوانی بکنه یا مقداردهی بکنه. و به طور مثال ما میتونیم همیشه متغیر داشته باشیم. student.name یعنی یک استراکچری ساخته. همین که شما از دات استفاده میکنید به صورت پیشفرض استراکچر میسازه. یک استراکچری ساخته که اگر بازش بکنید میبینید که یک فیلد داره که اسم عنوان فیلد نیمه و مقدارش هم محمد صادقه. یا میتونیم یک فیلد دیگه داشته باشیم با عنوان آدرس 123 مین استریت. میبینید یک فیلد دیگه ایجاد کرده و مقدار دهی کرده. همینطور میتونیم شهرش رو اختصاص بدیم. میتونه متغیرها جنس‌های مختلفی داشته باشه. یا فیلد مثل آیدی که میتونه یک مقدار دابل باشه. یعنی میتونیم مقادیر از جنس‌های مختلف رو کنار هم داشته باشیم. اگر من آیدی رو ببینم، آیدی جنسش دابله ولی مقادیر دیگه نیم و آدرس سیتی از جنس کرکتر هستن. حالا به این توجه بکنید که استودنت یک استراکچر یک در یکه. اگر من مقدار دهی بکنم به این صورت که بگم استودنت دوم، یعنی استودنت دو دات نیم بشه به طور مثال علی. خب حالا ببینید استودنت شد یک استراکچر یک در دو که فیلدهای مختلفی داره، نیم، آدرس، سیتی، آیدی و اطلاعات استودنت یک کامله، ولی از استودنت دو فقط ما علی رو داریم، باقی هنوز مقدار دهی نشده. یا استودنت میتونه یک آرایه دو بعدی باشه. مثلا مثال من میتونم استودنت دو دو رو اسمشو بذارم صادق. ببینید الان استودنت شده یک استراکچر دو در دو که هر کدوم از اینا رو اگر من وا بکنم استودنت یک و یک اسمش محمد صادق اسحاقیه، استودنت یک و دو علیه، استودنت دو و یک هنوز هیچیش مقدار دهی نشده و استودنت دو و دو هم همونطوری گفتیم صادقه، باقی فیلدها خالیه. خب من اگر همه متغیرها رو پاک بکنم، به یک روش دیگه هم میتونیم داده استراکچر رو بسازیم، اون هم تابع استراکته. بذارید اینا رو ببندم. راه دیگه ایجاد آرایه استراکچر استفاده تابع استراکته. به این صورت که من میتونم بگم استودنت هزار، یعنی میاد یک آرایه یک در هزار بر ما ایجاد میکنه که هزارومیش به این صورته. تابع با استراکت. خب ما باید جا فیلد هاشو مشخص بکنیم و مقادیری که برای اون فیلد میخواییم بهش اختصاص بدیم. فیلد اول رو میذارم نیم، مقدارش رو هم خالی میذارم. اگر مقدار دهی بکنم استودنت هزارم
مقدارش میشه این مقدار، یا آدرس که مقدار این رو هم خالی میذارم، عنوان فیلد بعدی رو میذارم سیتی، میتونم مقدار دیگه هم بکنم، یعنی مثلا بنویسم تهران. یعنی الان استودنت هزاروممون، استراکچر هزاروممون، مقدار سیتیش برابر تهران خواهد بود. همینطور آیدی که مقدارش رو خالی میذارم. خب اگر ما این رو اجرا بکنیم، ببینید یک استودنت ایجاد شد که یک استراکچر 1 در 1000. اگر ما بازش بکنیم میبینیم که این فیلد ها رو داره، نیم، آدرس، سیتی و آیدی رو داره که همه مقادیر خالی هن. فقط در خصوص متغیر هزارم میبینید که چون ما مقدار سیتی رو مقدار دهی کردیم، مقدار سیتیش برابر تهران شده. اگر باقی فیلد ها همگی خالی هن و میتونیم تو مرحله بعدی مقدار دهیش بکنیم. حالا اگر من بخوام یکی از این فیلد ها رو هم حذف بکنم، با دستور rm field میتونم انجام بدم. rm یعنی همون بحث remove، remove rm field میتونم این کار رو انجام بدم. یعنی میتونم بگم student مساوی با rm field student، میتونم عنوان field رو اینجا بهش بدم، میگم field city رو برای من حذف بکن. میبینید که field city student حذف شد. حالا بذارید بعدی از این مقادیر رو مقدار دهی کنیم. اگر بگم student 1 dot name، یعنی عنوان استودنت 1 به این صورته که هست محمد، خب میبینی که برای ما قرار میده. دومی رو میذارم علی، دومی رو هم میذارم صادق. خب میبینی که این سه تا مقدار دهی شد. فیلد بعدی آدرسه. خب به طور مثال من میذارم استریت 123. استودنت 3 رو مقدار دهی کردیم، استودنت 2 رو هم یک مقدار میذاریم و استودنت 1 رو هم یک مقدار دیگه قرار میدیم. خب در خصوص آیدی هم همین کار رو انجام میدیم. من استودنت 1 رو میذارم 101، استودنت 2 رو آیدیش رو میذارم 102 و استودنت 3 رو آیدیش رو میذارم 103. خب ببینید که الان این مقدار دهی ها انجام شد و با همین نقطه میتونم وارد این مقادیر بشم. یعنی اگر بگم استودنت 2 به طور مثال آیدیش رو به من برگردون، استودنت اشتباه نوشته شده بود، آیدیش رو به من برگردون 102 رو برمیگردون. یعنی با دات میتونم به فیلد مختلف دسترسی داشته باشم. اگر به این صورت هم بنویسم میتونم همه آیدی ها رو داشته باشم. حالا هر کدوم از این فیلد ها میتونه خودش یک ماتریس هم تو باشه، یا یک وکتور، یا حتی یک استراکچر. مثلا مثلا من همچین فیلدی ایجاد میکنم که مینویسم گریت مساوی با استودنت 1 رو این مقدار رو بهش میدم. ببینید یک فیلدی به عنوان گرید اضافه کرد که یک وکتوره، یعنی با یک ماتریس 1 در 3. یعنی اگر من بزنم استودنت 1 دات گرید، ببینید که این وکتور رو ما برمیگردونه. یا اگر بنویسم آ مساوی با استودنت 1 دات گرید، آ یک ماتریس 1 در 3 میشه، آ یک آرایه 1 در 3 میشه. همینطور میتونم مقادیر باقی استودنت هم مقدار دهی بکنم. حالا اگر همه اینا رو با هم دیگه بخوام نشون بدم، به این صورت میتونم عمل بکنم. میبینید که همه اینا رو، همه این نمرات رو کنار هم دیگه گذاشته و داره نشون میده. وقتی شما میذارید استودنت دات گرید، دیگه مشخص نمیکنید کدوم استودنت هست. همینجوری میتونم بگم به طور مثال استودنت 3 دات گرید، بعد توی گرید المان 1 و 2 شو بهم بده. یعنی استودنت 3 وارد فیلد گریدش بشه، یعنی اینجا المان 1 و 2 اش میشه، یعنی 17 اینو به من برگردون. وقتی بزنم میبینید که 17 رو من برمیگردونه. حالا میتونیم داخل همین استودنت، داخل همین استراکچر یک فیلد داشته باشیم که خودش استراکچر باشه. به این صورت که من میتونم بگم استودنت یک فیلد ایجاد میکنم به عنوان کورس، که این کورس میتونه مقادیر مختلفی داشته باشه. مثلا مس به طور مثال که مقدارشو میدم، حالا بعد مشخص کنیم در خصوص کدوم استودنت داریم حرف میزنیم. من میگم استودنت 1 وارد فیلد کورس بشه، وارد فیلد مس بشه، نمرش رو به طور مثال قرار بده. ببینید یک فیلد اضافه کرد به استودنت که عنوانش کورسه، جنسش هم استراکچره، که اگر واردش بشیم خودش یه سری فیلد ها داره که یکی از فیلداش مسه. حالا من میتونم درس های مختلفی بنویسم اینجا، لیترچر یا جیومتری. شما اگر وارد
فیلد کورس بشید، میدونید که یک خودش یک استراکچریه، یعنی استودنت یک دات کورس خودش یک استراکچریه که فیلد های زیر رو داره، مس، لیترچر و جیومتری که مقادیر مختلفی هم داره. یعنی من به همین صورت اگر فراخوانیش بکنم این مقدار رو ما برمیگردونه. میدونید که این داده استراکچر یک ساختار پیچیده‌ای به حساب میاد که میتونه خیلی به شما امکانات مختلفی بده. حالا بعدن که باش کار بکنید متوجه قدرت این نوع داده میشید، خیلی راحت میتونید باش کار بکنید، خیلی خیلی دستتون رو باز میکنه. حالا میتونیم عملیات مختلف رو هم انجام بدیم. یعنی ما که اینجا داشتیم student.grades، وقتی به این صورت میتونستیم اینا رو کنار هم داشته باشیم، میتونیم حالاش مثلا میانگین بگیرم. میبینید که میاد میانگین همه نمرات استودنت ها رو میانگینش رو بر من میگیره، یا نه فقط بیام میانگین دانش آموزه یک رو بگیرم. میبینید که این مقدار رو هم بر من انجام میده، یعنی مقدار اول میانگین کل این نمرات، مقدار دوم میانگین فقط مربوط به استودنت اوله. خب این مباحث پایه‌ای و اساسی نوع دادهی استراکچر بود که حالا ما بیشتر توی کد هامون از این نوع داده استفاده میکنیم و نحوه کار کردن و تعامل با این نوع داده رو بهتر باش آشنا میشید.